سلام به کانال ما، خوش آمدید. با یک ویدیو دیگه از معرفی ارز در خدمت شما هستیم. امروز قراره که ارز چیمپ کوین رو بهتون معرفی کنیم. یه ارزی که فوق العاده میتونه مساعد باشه. یه میم کوین هست با یک ساختار جدید اومده که برامون یک حال و هوای سرگرم کننده روی بستر دیفای و بلاک چین ایجاد کنه. خب بریم سراغ سایت این ارز رو ببینیم که به چه صورت هست. خب اینجا ما ببینیم که این شامپانزه کوچولو یا همین اسم کوینش هم به همین صورت هست. حالا این متنی که اینجا هست اگه بخوایم ترجمهش کنیم میبینید که میگه ما یک میم کوین بازیگوش در این حال روی بستر دیفای هستیم که برای میم کوین های انقلابی هست و اینکه باعث شوخ طبعی که روی این حالا پروژه به کار برده شده ما میتونیم روی بستر بلاک چین با کاهش تورم لحظات ارزشمندی رو برای شما ایجاد کنیم. خب میریم پایینتر، اینجا بخش توکنومیکس رو میبینیم که گفته ما 1 میلیارد از این ارز رو تولید کردیم و برای سقف نقدینگیش تقریبا 15 تا سولانه لازم داره. این سه تا مورد رو که بخوام کاملا براتون توضیح بدم، میگه ما توکن هایی که شما اینجا لاک میکنید سوزونده میشه و برای همیشه لاک میشه یا قفل میشه و این باعث میشه که این نقدینگی کامل بشه برای اینکه دیگه حالت پامپ و دامپی ایجاد نشه. تو مورد دیگه هم داره میگه که ما ایجاد اختیارات توکن جدید رو لغو کردیم، مالکیت قرارداد کنار گذاشته شده و اینها یعنی پیش به سوی غیر متمرکز شدن بیشتر این پروژه. اگه پایین‌تر بیام اینجا رودمپش رو دارید میبینید که توی فاز اولش میگه خب پروژه رو پلنش رو آوردیم، وبسایت رو آوردیم بالا، مینتش کردیم و توی فاز دو هم که داریم میگه ما پول ارتباطیش رو آپدیت کردیم، روی دکس اسکرینر بالا آوردیم که میریم روی دکس اسکرینر کامل بررسیش میکنیم و دکس تولز و کوین جکو هم میگه ما لیستش کردیم. توی فاز سوم هم اینجا میگه ما شروع به تبلیغاتش کردیم و روی پلتفرم های مختلف هم اجرا کردیم و این آخری هم میگه که ما وایت پیپر رو ادامه رودمپش رو قراره که اجرایی بکنیم. خب میام پایینتر پارتنراش رو ببینیم. اینجا کوین جکو، دکس تولز، سولسکن، کوین مارکت کپ، دکس اسکرینر، بیسدی و جوپیتر و ریدیوم هم اینجا پارتنراش هستن که تقریبا میشه گفت بدک نیستن و در آخر هم که توییتر و شبکه تلگرامشون میبینیم. اگه بریم سراغ شبکه تلگرامش اینجا 357 تا فعلا عضو داره که خب زیاد نیست و روی توییترش هم تا الان اگه یه آپدیت بکنم 625 تا فالوور داره که خب از تقریبا 20 دقیقه پیش الان 5 اضافه شده و اینجا میبینید که یوتیوبرهای مختلف دارن این ارز رو بررسی میکنن و الان هم ما داریم این ارز رو بررسی میکنیم. پس این یعنی اول راه این میم کوین هست. خب اینجا هم سایت دکس اسکرینر رو میبینید که این میم کوین به پیر یا با جفت ارز سولانا داره معامله میشه و اینجا میبینید که معاملاتش تقریبا نزدیک به همه 9 دقیقه 11 دقیقه 23 دقیقه پیش معاملاتش انجام شده که خب طی حالا 2-3 روز گذشته هم تقریبا یک رشد 1500% رو تجربه کرده و مجدد نزول و اینجا هم حالا میتونه نهایه خوبی باشه برای خریدش. خب قبل سرمایه گذاری روی ارزهایی که بهتون معرفی میکنیم حتما مطلع باشید که خطرات زیادی توی سرمایه گذاری روی کریپتو هست، چون احتمال دامپ کردن این ارزها بسیار زیاده و نابود شدن سرمایه شما. پس قبل اینکه بخوای سرمایه گذاری بکنید حتما خودتون ارزیابی رو انجام بدید روی اون ارز. ما هیچ مشاوره مالی به شما نمیدیم و در قبال ضررهای شما هیچ مسئولیتی نداریم و همینطور سودهای شما برای ما هیچ دخلی نداره. امیدوارم که از این ویدیو استفاده کرده باشید و این میم کوین هم زیر نظر داشته باشید، شبکه اجتماعی دنبال کنید. اگه آپدیت خاصی ارائه بدن میتونید مطلع بشید و همینطور میتونید این توکن رو با پیر سولانا خرید بزنید یا توی واچ لیستتون داشته باشید. امیدوارم که همیشه پرسود باشید. خدا نگهدار.